الان که دارید این گل رو نگاه میکنین احتمالاً با خودتون فکر میکنید که چی میشد اگر این اتفاق توی زندگی من نمیافتاد. من کریستیانو رونالدو دو سانتوس آویرو هستم که به نظر خیلی از مردم به عنوان یکی از بهترین بازیکنان تمام دوران شناخته میشن. باید اول حرفم بگم که من برای عناوین فردی وسواس ندارم. من بیشتر به عضویت توی تیمی که جام‌ها رو میبره علاقه‌مندم و برای من عنوان فردی از اهمیت کمتری برخورداره. ولی خب 5 جایزه توپ طلا، 3 جایزه بهترین بازیکن یوفا، 4 کفش طلای اروپا که بیشترین تعداد توسط یک بازیکن اروپایی، شاید علتایی باشه که مردم منو بهترین تاریخ میدونن. من 33 تا جام توی دوران حرفه‌ای خودم به دست آوردم، از جمله 7 قهرمانی لیگ، 5 قهرمانی لیگ قهرمانان اروپا، قهرمانی یورو و لیگ ملت‌های اروپا. همچنین رکورددار بیشترین بازی توی لیگ قهرمانان اروپا با آمار 183 بازی با 140 تا گل و 42 تا پاس گل همراه شده. همینطور با 123 گل ملی رکورددار بیشترین گل ملی هم هستم که قبل از من این رکورد دست علی دایی اسطوره فوتبال ایران بود. بیش از 1100 بازی حرفه‌ای توی کارنامه ورزشی دارم و بیش از 850 تا گل رسمی برای باشگاه و کشورم به ثمر رسوندم که منو به بهترین گلزن تاریخ تبدیل کرده. تو 5 فوریه 1985 تو محله سائو پدرو در فونچال پایتخت مادیرا به دنیا اومدم و تو محله نزدیک سانتو آنتونیو بزرگ شدم. من 4مین و کوچیکترین بچه خانواده بودم. مادرم ماریا دلورس دو سانتوس آویرو که اون زمان شغلش آشپزی بود و پدرم خوز دنیس آویرو که باغبون شهرداری و مدیر تدارکات پاره وقت یه تیم فوتبال باشگاهی توی پرتغال بود. یه برادر بزرگتر دارم به نام هوگو و 2 تا خواهر بزرگتر به اسم آلما و لیلیانا کاتیا. و زمان بچگی به خاطر وضعیت مالی بدی که داشتیم، اتاقم با خواهر و برادرم مشترک بود. و خب به دلیل بحران مالی و فقر و اعتیاد پدرم به الکل، مادرم میگه اون زمان که متوجه شده بود منو بار داره، میخواست منو سخت کنه. اما خب پزشکش از انجام این کار امتناع کرد و در نهایت به خاطر مهر مادری که داشت از این کار پشیمون شد. خب حالا فهمیدید دلیل این گل چیه؟ یعنی که من میتونستم اصلا به دنیا نیام و شما اصلا این گل رو نبینید توی زندگیتون و اصلا اسمی از کریستیانو رونالدو نداشته باشید توی زندگیتون. بریم یکم جلوتر، اونجایی که توی سال 1992 تا 1995 برای آندورینیا بازی می‌کردم. تیمی که اونجا پدرم مسئول تدارکات بود. من توی سن 10 سالگی تمام تمرکزم روی فوتبال بود و یه جوری تکلیف خودم میدونستمش. باید مدام انجامش میدادم. من رویام این بود که به عنوان بخش از بهترین بازیکنان تاریخ از من یاد بشه. و این یاد گرفتم که رویاها اون چیزی نیستن که توی خواب میبینید. رویا چیزایین که نمیذارن بخوابین و همیشه قبل از خواب بارها رویا پردازی میکردم. خلاصه تا 12 سالگی باشگاه ناسیونال منتقل شدم و در نهایت تو سال 1997 وقتی که 12 سالم بود با کمک پدر اطرافیانم برای تست 3 روزه به اسپورتینگ رفتیم و بعد از درخششم با هم قراردادی به مبلغ 1500 پوند امضا کردم. به خاطر قبول شدنم توی تست اسپورتینگ از مادیرا به آلکوشاچی در نزدیکی لیسبون نقل مکان کردم تا با آکادمی جوانان اسپورتینگ بپیوندم. توی 14 سالگی معتقد بودم که توانایی فوتبال بازی کردن به صورت نیمه حرفه‌ای رو دارم و با مادرم صحبت کردم و مشورت گرفتم که دیگه ادامه تحصیل ندم و تمام تمرکزمو بذارم روی فوتبال. ولی خب بازم با اقامتم توی لیسبون با همه سختی‌ها دور از خانواده بودن سعی کردم به تحصیلاتم ادامه بدم، اما نتونستم بیشتر از کلاس 6م ادامه بدم. یادمه که زمانی که درس می‌خوندم بین همکلاسی‌ها محبوب بودم، ولی خب با همه این تفاصیل بعد از شیطنت‌ها و پرتاب کردن صندلی به سمت معلمم که بهم بی‌احترامی کرده بود از مدرسه اخراج شدم. یه سال بعد توی 15 سالگی تشخیص داده شد که به بیماری قلبی تاکیکاردی مبتلا شدم. باید هر چی سریعتر عمل جراحی انجام میدادم. شرایطی که ممکن بود منو مجبور کنه خیلی زودتر از اون چیزی که تصور میکردم فوتبالو بذارم کنار. خلاصه تحت عمل جراحی قلب قرار گرفتم که خوشبختانه بعد از چند روز استراحت به تمرینات تیم برگشتم. بعد از حضور توی آکادمی در نهایت توی سال 2001 وقتی که 16 سالم بود قراردادم با باشگاه بزرگسالان اسپورتینگ امضا کردم. توی 29 سپتامبر 2002 اولین بازیمو توی لیگ مقابل براگا انجام دادم که خب اینجا هم باید بگم که من ترجیح میدم دیگران در مورد نحوه بازی من قضاوت کنن و منو توصیف کنن، نه اینکه خودم بخوام راجع به بازیم صحبت کنم. ولی خب به گفته اطرافیان همه محصول توانمندیم شده بودن و همین باعث شده بود توی مسابقات بعدی مربی تیم به طور مداوم بازیم بده. توی سال 2003
پیشنهاد چند تا تیم به دست مدیر برنامه‌ام رسید، از جمله لیورپول، بارسلونا و آرسنال، که حتی صحبت‌هایی با آرسن ونگر صورت گرفت که به نوعی اخلاق حرفه‌ای حکم می‌کنه که وارد جزئیاتش نشم. در نهایت تو سال 2003 برای مراسم افتتاحیه استادیوم ژوزه آلوالاد، باشگاه اسپورتینگ از منچستر یونایتد دعوت کرد که با همدیگه مسابقه دوستانه برگزار کنند. منچستر یونایتد با سرمربیگری سر الکس فرگوسن توی اون مسابقه شرکت کرد و توی اون بازی تونستیم 3-1 منچستر رو شکست بدیم. توی اون بازی خیلی نمایش خوبی داشتم و همین موضوع سر الکس رو مصمم کرد تا به هر ترتیبی که شده منو به اولترافورد بیاره. توی روز 12 آگوست 2003 با عقد قراردادی به مبلغ 12 میلیون پوند به منچستر یونایتد رفتم و تو اون برهه این انتقال رسما منو به گرونترین نوجوان تاریخ فوتبال انگلیس تبدیل کرد. سر الکس بعد از انتقالم این نظر داشتش که برای 1 سال برای کسب تجربه بیشتر به صورت قرضی به تیم سابقم یعنی اسپورتینگ بفرسته، که با عملکرد خوبم و اصرار هم‌تیمیام از این کار منصرف شد. من اولین بازیمو برای منچستر مقابل بولتون انجام دادم و اولین گلم هم از روی ضربه ایستگاهی مقابل پورتموث زدم. اولین فصلمو با زدن 1 گل مقابل میلوال توی فینال جام حذفی که با قهرمانی تیم همراه شد تموم کردم. توی 29 اکتبر سال 2004 هزارمین گل تاریخ باشگاه رو به ثمر رسوندم و هفته بعد قراردادمو با یونایتد تمدید کردم و فصل دومم با قهرمانی توی جام اتحادیه به پایان رسید و توی اون فینال هم مقابل ویگان گل زدم. توی هر مسابقه که بازی می‌کردم میدونستم اگه پام به گلزنی باز بشه برنده اون مسابقه میشیم. پشت سر هم بهم بازی میرسید و من همیشه با انگیزه بودم، به شدت جاه طلب بودم و میخواستم پیشرفت کنم و میدونستم این برای چی دارم میجنگم. سال 2005 برای اتفاق به شدت دردناکی که رخ داد بهم خبر دادن که پدرم به علت بیماری کبد که ناشی از اعتیاد به الکل بود فوت شده. بیشک یکی از بزرگترین حسرت‌های زندگیم این بود که نتونستیم با هم هیچ وقت صحبت‌های پدر و پسری داشته باشیم. هیچ وقت نتونست افتخاراتمو ببینه. اون عاشق فوتبال بود و از این بابت هم ناراحتم، اما مطمئنم از اون بالا مراقبم و تک تک افتخاراتمو داره میبینه. خلاصه تو سال 2006 تونستم توی لیگ 20 تا گل بزنم و اولین قهرمانیم توی لیگ جزیره رو کسب کنم. عملکرد خوبی داشتم، ولی خب توی همین سال به خاطر جام جهانی و اون داستانایی که بین من و وین رونی اتفاق افتاد باعث شد که توی طول فصل مورد غضب هوادارا قرار بگیرم. تو همین حینم بودش که رال برای جذب من حدود 80 میلیون یورو اقدام کرده بود، ولی خب من پیشنهاد رال رو رد کردم و ترجیح دادم که توی یونایتد بمونم. خلاصه توی سال 2007 جوایز شخصی زیادی رو به دست آوردم. توی همین سال بعد از کاکا نفر دوم جایزه توپ طلا شدم و نتونستم خب این جایزه رو ببرم. توی لیگ قهرمانان اروپا سال 2007 توی 11 بازی 8 گل زدم. توی مرحله 1/8 مقابل لیون گل تعیین کننده به ثمر رسوندم تا در مجموع 2-1 به مرحله 1/4 نهایی صعود کنیم. توی مرحله بعد توی بازی مقابل روم با ضربه سر گلزنی کردم و یونایتد در مجموع 2 بازی 3-0 روم رو حذف کرد. بعد از اینکه روم رو حذف کردیم ما تونستیم بارسلونا رو هم حذف کنیم. توی فینال مقابل چلسی قرار گرفتیم. علیرغم اینکه توی اون بازی گلزنی کردم اما خب بازی مساوی شد و کشید پنالتیم رو از دست دادم، اما خب در نهایت تونستیم قهرمان اروپا بشیم و خب توی همین سال بهترین گلزن لیگ قهرمانان اروپا شدم و تونستم برای اولین بار جایزه توپ طلا رو ببرم. قطعا نقطه اوج دوران حرفه‌ایم قهرمانی توی لیگ قهرمانان اروپا بود. هیچ چیزی نمیتونه اونو از حافظه من پاک کنه. به طور کلی توی تمام دورانی که توی انگلیس بودم 9 تا جام گرفتم، از جمله 3 قهرمانی متوالی توی لیگ و 1 قهرمانی لیگ قهرمانان اروپا. بدون شک یکی از عناصر کلیدی پیشرفتم توی دوران حضورم توی انگلیس سر الکس بود. اون پدر من توی فوتباله و در خارج از زمین همیشه مثل پدر و یک انسان بزرگ کنار من بود و مطمئنم اون سزاوار هر چیزی که توی دوران حرفه‌ایش کسب کرده. خلاصه توی سال 2009 با 94 میلیون یورو به رال رفتم. قراردادم 6 ساله بود. توی تاریخ 16 ژانویه رکورد حضور تماشاگر برای معارفه من با تعداد حدوداً 80,000 نفر شکسته شد که قبل از منم این رکورد دست دیگو مارادونا بود. اون روز برای من واقعا فراموش نشدنیه و یادم توی تونل که منتظر بودم اسممو بخونم و برم تو زمین به شدت استرس داشتم. ولی خب در کنار استرسی که داشتم خیلی خوشحال بودم که در نهایت به رویام رسیدم. تو اواسط فصل تو 2009 نتونستم برنده جایزه توپ طلا بشم. بعد از مسی نفر دوم شدم. تو اولین فصلم برای رال 33 تا گل زدم و خب آخر سرم نتونستم جامیو کسب کنم. سال 2010 راول مهاجم تیم رئال رو ترک کرد و شماره 7 این تیم به من رسید. من تو این سال عملکرد خوبی داشتم، اما توی مراسم توپ طلا اسمم جزو 3 نفر اول قرار ندادن. اما خب توی همین سال توی فینال جام حذفی تونستم توی دقیقه 103 گل بزنم و اولین جام قهرمانی رو با رئال کسب کنم.
توی همین سال علاوه بر جایزه پیچیچی برای دومین بار برنده کفش طلای اروپا شدم. توی طول فصل با 53 تا گل تو مجموع مسابقات رکورد تاریخ باشگاه رو با 49 گل زده فرانس پوشکاش شکستم. سال 2011 برای رول یکی از بهترین عملکردهای گلزنیمو به نمایش گذاشتم و توی یه فصل تونستم 60 تا گل توی تمامی مسابقات بزنم و بازم توی مراسم توپ طلا نفر دوم شدم، ولی تو همین سال تونستم با رئال قهرمانی لیگو به دست بیارم و سال 2012 هم قهرمانی سوپر جام رو کسب کردیم. توی 2 سپتامبر 2012 150مین گلمو برای باشگاه مقابل گرانادا به ثمر رسوندم، ولی به علت یه مشکلی که توی باشگاه داشتم و ناراضی بودم از جشن گرفتن امتناع کردم که به نظرم هم لزومی نداره راجبش توضیح بدم. مراسم توپ طلای همون سال نفر دوم شدم و نتونستم این جایزه رو کسب کنم. سال 2013 قراردادمو تا سال 2018 با رئال تمدید کردم تا به دستمزد 17 میلیون یورو برای مدت کوتاهی به پردرآمدترین بازیکن فوتبال تبدیل بشم. سال 2013 رو با 69 گل توی 59 بازی به پایان رسوندم که بالاترین آمار گلزنی توی یه فصل بود و خب همین موضوع هم باعث شد بعد چند سال توپ طلا توی سال 2013 رو دریافت کنم. همزمان با دستاورد فردی توی این سال بزرگترین موفقیت تیمی خودم رو به دست آوردم، چون تونستیم لادسیما 10مین جام اروپاییمون رو فتح کنیم. من توی اون بازی عملکرد خوبی نداشتم چون با وجود مصدومیت و برخلاف توصیه‌های پزشک تیم بازی کردم، ولی خب همیشه معتقدم تو زندگی بدون فداکاری نمیشه برنده شد و برای همین موفق شدن باید ریسک کرد. من افتخار می‌کردم که توی رئال مادرید بازی می‌کنم. از این کار نهایت لذت رو می‌بردم و همین موضوع باعث شد که همه چیزمو برای تیم فدا کنم. سال 2014 برای سومین بار و توی سال 2016 برای چهارمین بار و 2017 برای پنجمین بار تونستم برنده جایزه توپ طلا بشم. به نظرم دیگه صحبت کردن در مورد عناوین کافیه و سرتونم نمیخوام درد بیارم، چون اونقدر عناوین فردی دارم که تا ساعتا بشیم راجع بهشون صحبت کنیم و مسلماً کسایی که فوتبال میبینن از افتخارات من مطلع و آگاهن. سال 2018 بعد از کلی مذاکره برای تمدید قراردادم با رئال همه چی به سرعت تغییر کرد و متوجه شدم که دوران حضورم تو پر افتخارترین تیم اروپا به پایان رسیده. تو تاریخ 10 جولای 2018 پیشنهاد 112 میلیون یورویی یوونتوس رو برای 4 سال قبول کردم و خب این انتقال گرونترین رقم برای یه بازیکن بالای 30 سال. واضح بود که بعد از سالها حضور توی رئال به چالش جدید نیاز داشتم و یوونتوس تمام ویژگی‌های مد نظرم رو داشت و اولین جام خودم رو با باشگاه توی 16 ژانویه 2019 توی سوپر جام ایتالیا بعد از به ثمر رسوندن تنها گل بازی با ضربه سر مقابل میلان کسب کردم. دوران حضورم توی یوونتوس با 2 بار قهرمانی لیگ و 2 بار قهرمانی سوپرکاپ و 1 بار قهرمانی جام حذفی به پایان رسید. بعدم که تصمیم گرفتم از یوونتوس برم و با پیشنهاد منچستر سیتی مواجه شدم و این باشگاه و مدیر برنامه به توافق شفاهی رسیده بود. همه چیزش خوب پیش میرفت، اما خب هم تیمیای سابقم و سر الکس منو متقاعد کردن که برای دومین بار به یونایتد برگردم. در نهایت توی 27 اکتبر 2021 با قراردادی به ارزش 12 میلیون برای دومین بار لباس یونایتد رو پوشیدم. بعد این انتقال فروش پیراهنم توی یه روز رکورد تاریخی از خودش به جای گذاشت. بعد از اونم کم کم یه سری اختلافات بین من و همتیمیام و مربیمون رالف رانگنیک پدیدار شد و همین باعث شد که بدترین آمار ممکن توی تمام سالهای فوتبالیمو داشته باشم و طی 2 ماه هیچ گلی نزنم و توی همین فصل حتی تیم نتونه سهمیه لیگ قهرمانان اروپا رو بگیره. و این موضوع یکی از علتهای بیشماری بود که می‌خواستم یونایتد رو ترک کنم، ولی خب پیشنهاد مناسب تیمی بهم نمی‌رسید. بعد از این ناکامی جایگاه خودم رو توی تیم از دست داده بودم. میدونید من همیشه این ذهنیت رو دارم که حرفه‌ایم و کارهای حرفه‌ای رو انجام میدم. همه چیزمو برای باشگاه فدا می‌کنم. بقیه چیزا مهم نیست. برام مهم نیست اون بیرون چه اتفاقی میفته. ولی واقعا توی اون زمان شرایط خوبی نداشتم و به طور کلی احساس می‌کردم مدیران باشگاه و مربی تیم یعنی تنهاق بهم خیانت کردن و پشتمو خالی کردن که خب در نهایت با توافق دو طرفه و تصمیم سختی که داشتم تونستم از یونایتد جدا بشم و 30 دسامبر 2022 پیشنهاد خیلی خوبی از طرف تیم النصر بهم داده شد. یه تصمیم بزرگ توی زندگی من بود. من توی اروپا کار خودم رو انجام دادم و برای من این موضوع چالش جدید توی آسیاست و از این موضوع خیلی خوشحالم. من سابقه یه بار قهرمانی توی یورو 2016 رو دارم که یکی از لحظات فراموش نشدنی زندگیمه. وقتی قهرمانان لیگ قهرمانان، لیگ، کفش طلا، توپ طلا میشید، حس فوق‌العاده‌ای داره.
اما وقتی افتخاری برای کشورت کسب میکنی کاملا احساس متفاوتیه و با هیچ چیزی قابل مقایسه نیست. همینطور تو سال 2018 با پرتغال تونستم لیگ ملت‌های اروپا رو قهرمان بشم. و در آخرم باید بگم که من 5 تا بچه دارم و از سال 2016 با پارتنرم جورجینا رودریگز آشنا شدم و باید بگم که جورجینا به بهترین شکل ممکن مسائل خونه و زندگی رو مدیریت کرده و بچه‌ها با محبت و تربیت خوبی بزرگ شدن و به این موضوع افتخار میکنم. خیلی ممنون که تا آخر این اپیزود گوش دادین. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما اپیزود رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید، نظرتون رو راجع به این اپیزود بگین، یا که پیشنهادی اگر برامون دارین برای آینده حتما ما رو مطلع کنید و با همون یه جوری در ارتباط باشید. خیلی ممنون که هستین. تا دیدار دیگر و اپیزود دیگر، خدا نگهدار.